اوج ناآرامی ها در هلمند. این پاسگاه همواره زیر آتش گلوله های طالبان است. جنگجویان طالب از میان خانه ها بر این نیروها حمله می کنند. بخشای مرزی گرشک به سنگین و موسی قلعه است. خط نبرد نیروها در اینجا 12 کیلومتر به عقب زده شده است. دښمنم دلته موقعیت لري، بس دا کلیوالان دونه دښمنم خپل نه شي کولای هڅه چې وکړي، خو بیا هم دلته خلک ځای ورکړي، بس هغه شپې لخوا بس د رازنو باندې ټاک مک وکړي، نور څه دونه هسې نه شي کولای چې کامیاب شي لاسه دغه وکړي. او نن غرمه هم اوس دغلته بره دوکان ته تلي 2 نفره په هغوی باندې انداغ وشو. پیش از رسیدن ما اینجا نبرد سنگینی آغاز شده بود. پیشتر از این تا سنگین هیچ نیروی دیگه وجود ندارد جز طالبان در میان جنگلات و در میان خانه ها سنگر گرفتند و از همانجا در نبرد با نیروهای دولتی هستند. در این سو هم موسی قلعه است و از آن پاسگاه بیشتر نیروهای دولتی نیست. موسی قلعه هم در خطر سقوط قرار دارد. نیروهای دولتی در موسی قلعه نیست، در محاصره هستند. طالبا از طرف موسی قلعه و سنگینی طرف آمدن. موسی قلعه که سقوط است خلاص سالی. باز خدا علی هم کندک 3 هفتگی سوجا خوب است. تنها یک کندک است موسی قلعه؟ کندک 3 هفتگی سوجا. دیگه نیرو نیست؟ نه نیرو نیست دیگه. سقوط نخواهد کرد؟ نه ان شاء الله خوب است سالی. تهران میره امنیتش خوب است. همه گرد و پیش این پاسگاه طالبان هستند. جنگجویان طالب از همین راه ها سر سلامت از سنگین به بخشای دیگری میکشند. دیگه دمی چند روز پیش رفتم اینجا ما آمده طرف موسی قلعه و سنگین شما آمده دیگه دین شام طرف ما این لازم بینیم جنگل انداخت شد طرف ما جنگ سر ما انداخت کرد. چرا شما جنگ نمیکنین؟ جنگ میکنیم دیگه سالون نداریم دیگه نفرم نیست. نهر سراج است. نهر سراج دیری است که از بخشای پر از طالب و از پایگاه های امنی این گروه در نزدیکی های لشکرگاه است. همین دیشب جنگجویان طالب بر این پاسگاه حمله کردند. طالبان سخت میکوشند تا راه را برای ورودشان به بخشای دیگری بگشایند. آن سو سنگین است، جایی که عملیات سخت بر ضد جنگجویان طالب آغاز شده است. اکنون هم طالبان از سنگین خودشان را رساندند در بخشای از نهر سراج و هدفشان هم دسترسی به بخشای کلیدی لشکرگاه گفته می شود. هرچند این کار طالبان می تواند گرشک را نیز آسیب پذیر بسازد. شدت حمله های هوایی و خشم نیروهای ویژه کشور در سنگین ظاهراً طالبان را به فرار از اینجا واداشتند. لشکرگاه ما دو گریش گفته که همینجا را ما فتح میکنیم. کی گفته؟ اون طالبا گفته باشه در مردم قریه گفته گفته مردم قریه اینجا ما دمام تو گفت مردم بوریش کاری کردن نمیتونه گفته. از طالبان رغلی دی سنگین دی خدام رغلی دی خانم رغلی دی بس طالبان زیاد دی پیلان دی باندې دی باندې انداز سم نه کړي بس اگان وخت انداز اوس دیر دی طالبان یا مخکی وو بس اوس زیات شوی دی مخکې دومره طالبان نه ولته ودا ساخی چې دی ساخی بس دغه طالبان. این پاسگاه ها سخت زیر تیرس حملات طالبان قرار دارند. آخرین پاسگاه هایی که در نبرد با جنگجویان طالب در این بخش هستند. طالبان از بخش های از سنگین و از موسی قلعه بر این پاسگاه ها حمله می کنند تا این نظامیان بیرون شوند و طالبان ساحه فعالیت هایشان را وسعت ببخشند. عبدالولی آریان، طلو نیوز، هلمند.